العابدین 40 سال داد میکشی. شیرخواره تو بغل زنای مدینه تو کوچه میدید، میشست کنار خاک ناله میزد، ناله. می اومد یه ذره گوشت بخره، قصابو میدید رو به قبله میخواد گوسفند و سر ببره، می اومد جلو میگو آب دادی بهش؟ آب دادی؟ وای. امت اسلام فقط یه نفر وقت افطار خوشحال نبود، اونم وجود مبارک زین العابدین. سفره مختصر افطارو که مینداختن آب میذاشتن، نمیخورد، انقدر گریه میکرد که اشک چشمش تو ظرف آب میرید. بعد میفرمود قتل ابن رسول الله اچھا چگونه آب بخور. در حالی که به سر